سلام، خیلی خوش اومدید به کانال قصه های ممنوعه. مرسی که اینجایید. لطفا قبل از گوش دادن به داستان لایک و سابسکرایب فراموشتون نشه. امروز بعد از دانشگاه سربازی رو که تموم کردم برگشتم اومدم شهر خودمون. با اینکه مدرک مهندسی داشتم و خیلی کارا بلد بودم، ولی تا قبل از اینکه کار پیدا کنم بیکار ننشستم و شروع کردم به کارگری کردن. هر کاری که بلد بودم و از دستم برمی اومد انجام میدادم تا بتونم هم خرج خودم رو در بیارم هم خرج خونمونو. پدرم مریض بود و مشکل کلیه داشت. دیگه نمیتونست سر کار بره. مامانم و خواهرم بعد از خدا جز من کسی رو نداشتن. مجبور بودم که چند شیفت کار کنم تا هم بتونم خرج خونه رو بدم، هم یه پول تو جیبی به اونا بدم، هم خرج خودم رو در بیارم. این بین یه روز یکی از دوستای دانشگاه هم بهم زنگ زد. باباش خیلی پولدار بود. گفت باباش براش دفتر معماری زده، ولی از اونجایی که این هیچ وقت درس نمیخوند و چیز زیادی بارش نبود، از من خواست برای کار برم اونجا. از خدا خواسته خیلی سریع قبول کردم و رفتم شرکت اونا. هر چی باشه، از جابجا کردن سیب زمینی و پیاز تو فروشگاه‌ها یا کارگری کردن زیر دست بناها خیلی بهتر بود. رفتم سر کار و متوجه شدم قرار من براشون میلیاردها کار کنم، ولی اونا قراره خیلی پول ناچیزی در قبال اون همه زحمت بهم بدن. ولی همینم برای من خوب بود. مجبور بودم که قبولش کنم. قبول کردم و بعد از امضا کردن قرارداد شروع به کار کردم. یکی دو هفته ای از کار تو دفتر داشت میگذشت. یه روز موقع برگشت سوار اتوبوس شده بودم. متوجه شدم یه دخترم اومد و سوار شد. برای اولین بار بود که یه دختر توجهمو جلب می‌کرد. موهای طلایی داشت که بافته بود و از زیر مقنعه بیرون زده بود. بی اختیار همش دلم می‌خواست برم و با ته موهاش بازی کنم. قد و هیکل فنج و کوچولویی داشت. پوست فوق‌العاده روشن و براق. اصلاً یه حالی بود. برای اولین بار بود که یه دختر رو می‌دیدم و دلم می‌خواست برم محکم بغلش کنم. تو حال و هوای خودم بودم و خیره دختره بودم که متوجه شدم یه پسر آروم داره از پشت لمسش می‌کنه و مزاحمش میشه. دختره پسش زد و شروع کرد به دعوا کردن. یهو نفهمیدم چی شد که از جا بلند شدم و گرفتم پسره رو زیر باد کتک زدن. بعد از اینکه با هم درگیر شدیم، راننده اتوبوس رو نگه داشت و من و پسره رو پرت کردم پایین. دختره هم با ما پیاده شد. پسره با هزار زور از زیر دستم فرار کرد و دوباره خودش رو تو اتوبوس انداخت و رفت. من و دختره هم کنار جاده وایسادیم. لبخندی زد و گفت: حسابی تا جایی که میخورد زدین. خیلی ازتون ممنونم. اگه بدونید این آقا چقدر مزاحم من میشه. یه هفته تمامه که هر روز میافته دنبالم و با هزار زور و زحمت اصرار داره شماره تو دستشو بگیرم. سرمو پایین انداختم و در حالی که دست و پاهام میلرزید از استرس گفتم: نه خواهش میکنم، من که کاری نکردم. دوباره لبخندی زد و گفت: نفرمایید، اتفاقا شما خیلی زحمت کشیدید. هنوز یادم نرفته که چجوری زیر دستتون التماس میکرد فرار کنه. واقعا عالی بود. این حرف نداشتید. باورم نمیشه. حتی قد و قوارتون هم یکی بود. چجوری شما تونستید اونجوری خوب بزنیدش؟ احساس کردم با تعریفش داره قند تو دلم آب میشه. سرمو بلند کردم و دوباره نگاهش کردم. بی اختیار لبخندی زدم و گفتم: خیلی بزرگش کردیم، کاری نکردم. حالا چیکار میخواید بکنید؟ میخواین پیاده برگردید خونه؟ گفت: نه والا، خیلی تا خونه راهه، نمیتونم پیاده برگردم. مجبورم پیاده برم تا ایستگاه پایین، اونجا منتظر بمونم برای اتوبوس بعدی. به هر حال خیلی ممنونم ازتون. کیفمو تو دستم گرفتم و گفتم: خب پس منم باهاتون میام تا ایستگاه بعدی، اونجا سوار اتوبوس بشیم و بریم خونه. منم نمیتونم پیاده برم تا خونه، خیلی راه زیاده. اون روز باب آشنایی من و سحر ایجاد شد. شمارش رو به بهونه دانشجوی هنر بودن گرفتم. سال دوم دانشگاهش بود و دانشجوی هنر بود. گفتم اگر کار نقاشی و رنگ کردن داشتیم خبرش کنم. اونم خیلی سر ذوق اومد. با پسری آشنا شده بود که بزن بهادره و از طرف دیگه مهندس معمار رو تو دفتر معماری کار میکنه. با کمال میل شمارش رو داد و بعدم ازم خداحافظی کردیم و برگشتم خونه. نمیدونم چرا، ولی تمام شب اون جفت چشم عسلی یه لحظه منو رها نمیکرد. جوری که دیگه آخر طاقت نیاوردم و فردا صبح پیام دادم: سلام، صبحتون بخیر. اولین بار بود که انتظار میکشیدم. هی انتظار میکشیدم جواب پیام بیاد. صدای پیامک میومد ولی اون نبود. احساس میکردم 10 سال گذشته، در حالی که ساعت رو نگاه میکردم کلا 5 ساعت هم نگذشته بود از موقعی که پیام داده بودم. ولی برای من اون لحظه‌ها داشت یک عمر می‌گذشت تا اینکه بالاخره صدای پیامک گوشیم اومد و دیدم سحر تکست داده بود: سلام، ظهرتون بخیر. ببخشید که من دیر جواب دادم. امروز مشغول یه سری از کارا و درسم بودم. نتونستم بیام سر وقت گوشیم.
از اون لحظه پیامک دادن ما به همدیگه شروع شد. کم کم رابطه ما صمیمیتر شد و من درخواست دوستی دادم بهش. از لحظه‌ای که ما آشنا شده بودیم حدوداً 1 ماه بعدش اون درخواست دوستی منو قبول کرد و ما با همدیگه دوست شدیم. حالا که اون اومده بود تو زندگیم بیشتر انگیزه گرفته بودم. بعد از دفتر معماری میرفتم سر ساختمون رو بنایی میکردم. میدونستم زشته کنار بقیه مهندسا، ولی خب پولش خوب بود، منم میرفتم. دیگه از بیپولی که بدتر نبود. میرفتم سر کار و گچ‌وری میکردم، سیمان میکشیدم، نمیدونم کاشیکاری میکردم. هر کاری که از دستم برمیومد. ساعت 3 ظهر از دفتر معماری خلاص میشدم، میرفتم اونجا تا حتی گهگداری تا ساعت 12 شب کار میکردم. دلم میخواست هرچه زودتر پول جمع کنم تا بتونم با سحر ازدواج کنم. از طرف دیگه خانواده‌مو سر سامون بدم. خواهرم داشت بزرگ میشد و نیاز به جهاز داشت. به همه اینا که فکر میکردم قید لذت چت کردن و چرخیدن با سحر رو میزدم، میرفتم سر کار. بهش گفته بودم کل هفته من سر کارم، جمعه ها در اختیار اونم. جمعه ها میبردمش بیرون، میبردمش خرید، کافه های مختلف، هرچی که دلش میخواست و براش میخریدم. میرفتیم یه گوشه مینشستیم و از هر دری حرف میزدیم. انقدر دوستش داشتم. وقتی تو چشماش نگاه میکردم احساس میکردم کل دنیا متوقف میشه. وقتی که موهاشو نوازش میکردم، وقتی که دستاشو تو دستم میگرفتم، احساس میکردم خوشبخت‌ترین پسر دنیام. توی یک کلام اندازه دنیا دوستش داشتم. کل دنیا، حتی خانوادم یه طرف، سحر یه طرف دیگه. 6 ماه از دوستیمون گذشته بود. من همچنان تو اون دفتر کار میکردم. روز به روز کارم بهتر میشد. از طرف دیگه باز دوباره همچنان میرفتم سر ساختمونا و بنایی میکردم. یه روز پنجشنبه بود، تو دفتر نشسته بودم. دوستم که رئیس دفتر بود و خیلی پولدار بود بهم گفتش که امروز با بچه‌ها میریم بیرون، تو هم بیا. دیگه همش که کار نمیشه. اصلا ببینم تو دوست دختری چیزی داری؟ لبخندی زدم و گفتم آره یه دختره هست. چطور؟ در حالی که موهای رنگ شده‌ش رو جلوی آینه داشت درست میکرد گفت زنگ بزن بهش ببین پایه است امشب بیاد بریم بیرون. همه بچه‌ها جمع هستن. امشب قراره بریم رستوران. اگه پایه نیست یه دختر دیگر رو برات جور کنیم. رفتم سمت گوشی و گفتم فکر نمی‌کنم اجازه داشته باشه شب بیرون بیاد، ولی باشه. اگر که پایه بود میگم بیاد، ولی اگر نبود منم نمیام. صورتش رو جمع کرد و گفت کلاً با آدمیزاد فرق داری، نمیتونم بیام بیرون. شوهرت اجازه نمیده بیای بیرون؟ به حرف چرتی که زده بود خندید و با خنده گفت حتما بهم خبر بده چی میشه. زنگ زدم به سحر، با بوق دوم برداشت. در حالی که داشت قربون صدقم میرفت لبخندی زدم و تو دلم گفتم آخه چطور دلم بیاد به همچین دختری خیانت کنم. میون حرفش اومدم و گفتم عشقم یه لحظه ساکت باش، از وقتی بهت زنگ زدم حتی مجال اینو ندادی باهات احوال پرسی کنم. خندید و گفت آخه چیکار کنم، صداتو که میشنوم هیجان زده میشم. من قربون اون چشمای خمار و مشکیت بشم؟ من فدای اون موجه‌های فرت بشم؟ تو نمیدونی که چه بلایی سر من و قلب من آوردی که از من میخوای ساکت باشم و هیجان زده نشم. لبخندی زدم و گفتم راستیتش امشب تو شرکت بچه‌ها دارن میرن بیرون. خواستم ببینم که تو دلت میخواد با ما شب بیای بیرون. اگه تو بخوای با هم میریم، اگرم نخوای منم نمیرم و شب میام خونه. چی میگی؟ مامان بابات اجازه میدن که شب بیای بیرون شام بخوریم؟ با کمی مکث گفت بهشون میگم میرم خونه دوستم، با تو میام بیرون. بعد شب برای خواب میرم خونه دوستم. مامان دوستم پایه‌اش چیزی نمیگه. خوشحال از این که میاد تلفن رو قطع کردم. بعد از انجام کارا تا جایی که میتونستم و توان مالی میذاشت به خودم رسیدم. آخه زیاد پول به خودم نمیموند که منم خیلی بخوام به خودم برسم. نصف پولم که میرفت واسه صرف خونه و داروهای بابا و اینجور مسائل. یه کمی از پولم پس‌انداز میکردم برای آینده. بقیه‌ش هم میرسوندم شارژ و هدیه و نیازهای سحر رو بخرم. اونو زن خودم میدونستم و هر چی که میخواست و بیچون و چرا براش فراهم میکردم. تا اینکه اون شب ما با بچه‌ها رفتیم بیرون. 4 تا پسر بودیم و 4 تا دختر. تا حالا توی جمع با سحر نبودم. اولین باری بود که باهاش توی یه جمع میرفتم. احساس کردم خیلی خودنمایی میکنه. اصلاً با من گرم نمیگرفت، حرف نمیزد. همش در حال خودنمایی کردن و شوخی و بگو بخند بود. حتی احساس کردم بقیه دخترای جمع هم از سحر خوششون نیومده. بعد با خودم فکر کردم من اینقدر سرسنگینم که یکم شاد و شنگول و کودک درونش زنده است، احساس میکنم داره خودنمایی میکنه. جدی نگرفتم و از اون شب به بعد با همه بچه‌ها صمیمی شد. قرار شد تو هفته 2 بار شبا بریم بیرون. من که میرفتم بنایی و وقت نمی‌کردم، ازشون خواستم یه روز جمعه ها بریم.
یه روز دیگه هم من و سحر نیاییم. سحر با خنده گفت یعنی چی که نیایم؟ خب تو نیا، من خودم تنهایی میرم. حقیقتا این حرفا اصلا برام جالب نبود. حتی نمیتونستم این حرفا به شوخی بگیرم. بعد از تموم شدن اون شب خواستم برسونمش خونه که دستشو گذاشت توی دستم و گفت واقعا الان میخوای منو برسونی خونه دوستم؟ با تعجب نگاه کردم و گفتم برسونم خونه خودتون؟ مگه مامان تینا میدونن که شب اومدی بیرون خونه دوستت نیستی؟ زد زیر خنده و گفت نه دیوونه، نمیگم که منو ببری خونمون، میگم حالا که میتونم شبا پیش تو باشم چرا داری منو میبری خونه دوستم؟ واقعا دلت نمیخواد که من شب پیشت باشم؟ چند لحظه نگاش کردم، واقعا دلم میخواست که شب با من باشه. احساس کردم که این کار درست نیست. گفتم چرا، خیلی دوست دارم که شب پیش من باشی، ولی نه الان، وقتی که زنم شدی. دلم نمیخواد از اعتماد بابات سوء استفاده کنم. من که قراره باهات ازدواج کنم، 1-2 ماه اینور و اونور. دارم سخت تلاش میکنم که هرچه زودتر بیام خواستگاری و مال من بشی. دستاشو دور گردنم انداخت و گفت هیچ وقت مردتر از تو توی زندگیم ندیدم. خیلی خوشحالم که تو توی زندگیمی. با نزدیک شدنش به من انقدر نزدیکی پیش رفت تا از خود بیخود شدم و با دیدن چشمای منتظرش گفتم حالا اگه تو خیلی دلت میخواد میتونیم امشب بریم خونه دوست من. اون شب بردمش خونه یکی از دوستام که تازه خونه خریده بود و کلیدشو داده بود به من تا طراحی داخلی انجام بدم. رفتیم تو اون خونه و سحر تا صبح با من بود. صبح اصرار میکردم ببرمش دکتر ولی اون میگفت نیازی به همچین کاری نیست و حالش خوبه. رسوندمش خونه‌شون و رفتم سر کار. خیلی احساس خوبی میکردم با اینکه جمعه بود و باید میرفتم استراحت میکردم، ولی انگیزه گرفته بودم که هرچه زودتر ما باید بریم سر خونه زندگی خودمون. سر همون اون روزم رفتم سر کار. روزها میگذشت و سحر هفته یک بار مامان باباشو میپیچون و با من شب میومد میرفتیم خونه دوستم. منم هفته یه شب نمیرفتم خونه و به مامانم اینا میگفتم سر ساختمون میمونم. از طرف دیگه چیزی که خیلی اذیتم میکرد این بود که توقعهای سحر دیگه سر به فلک کشیده بود. هر روز کلی پست از اینستاگرام برام میفرستاد و میگفت اینا رو برام سفارش بده. یا ساعتها منو توی پاساژها میچرخوند و تا ته ته پولمو در نمی آورد خونه بر نمیگشت. هرچی بهش میگفتم که بذار اینا رو پس‌انداز کنیم تا بریم سر خونه زندگیمون، بعد که رفتیم سر خونه زندگیمون هرچی دلت خواست میخری، گوشش بدهکار نبود. انقدر براش رژ لب و لوازم آرایش خریده بودم، مطمئن بودم اگه همه اونا رو بی‌وقفه استفاده کنه تا چند سال داره. ولی بازم نمیدونم چرا هر روز منو میآورد این مغازه‌ها، ساعت‌ها میچرخوند و هرچی دلش میخواست و میخرید. یه روز بعد از اینکه کلی خرید کرده بود، اومد سمتم و گفت آخه تو چرا ماشین نداری؟ چرا من باید این خریدا رو تو دستم نگه دارم تا تاکسی بیاد و منو سوار کنه؟ لبخند کمرنگی زدم و گفتم قربون اون چشمات برم من. یه کوچولو دیگه صبر کنی، بعد از عید قرار ماشین بخرم. اون موقع ماشین خریدم، چشم رو چشمم، خریدا رو بذار توی ماشین و هر جا دلت خواست برو. حالا هم اگه میشه یه ذره اون روسری تو بکش جلو، من نمیفهمم این چه وضع مانتو و شلوار و این چه ریخت و قیافه‌ایه. اگه بدونی وقتایی که ساده‌ای چقدر خوشگل‌تری. گفت تو رو خدا دیگه دوباره بهم گیر نده، خیلی بدم میاد که راجع به روسری و لباس پوشیدن من و اینجور چیزا نظر میدی. احساس کردم امروز رو مود زیاد خوبی نیست. ترجیح دادم زیاد به پر و پاش نپیچم. تو همون حین یهو دوستم بهم زنگ زد. نگاهی بهم انداخت و گفت کیه؟ به شماره نگاهی انداختم و گفتم دوستمه، آرش، رئیس دفتر، بذار ببینم چی میگه. گوشی و جواب دادم و آرش بهم گفت امشب همه دوره همن. من و سحرم بریم. وقتی به سحر گفتم یهو سر ذوق اومد و از من خواست که بریم اون مهمونی. ازش خواستم که لباس کوتاه نپوشه و بالاخره بعد کلی اصرار سحر قبول کردم که بریم. حدوداً 1 ساعت جلوی درشون منتظر موندم. رفت بالا و آماده شد و اومد پایین. نمیفهمیدم به چه بهونه‌ای انقدر خوب میتونه مامان باباشو بپیچونه. طی تحقیقاتی که داشتم مامان بابای خوبی داشت. بابای محترمی داشت که یه لوازم خونگی جمع و جور تو بازار داشت. مامانش هم توی یه دفتر بیمه کار میکرد. یه خواهر کوچیک‌تر از خودش هم داشت که دبیرستانی بود. یعنی خانواده خوبی داشت. از این خانواده‌های آزاد نبود. ولی نمیفهمیدم به چه بهونه‌ای انقدر خوب میتونه بپیچونه و با من بیاد بیرون. راحت هفته یه بار با من میومد بیرون و شبم با من میموند. خودش که میگفت به دوستش و مامانش خیلی اعتماد داره. سر همون اجازه میده که شبا خونه دوستش بمونه. با دیدن سر و ریختش که وحشتناک به خودش رسیده بود و سایه‌ها و رنگای عجیب غریبی به سر و صورتش مالیده بود، چشمگیره‌ای رفتم و گفتم
به خدا حیف اون زیباییت نیست پشت این همه رنگ قایم میکنی؟ ولی باشه من درکت میکنم 19-20 سالته تو اوج جوونیته و بعدها باور کن به این عکسا که نگاه کنی اوج خز بودن تو میفهمی. چشگیره رفت و گفت من الان توقع داشتم تو ازم تعریف کنی ولی نگاه کن درست مثل بابا بزرگا چه حرفایی که به من نمیزنی. شونی بالا انداختم و با اسنپی که گرفته بودم رفتیم اون مهمونی. اغلب همه‌شون رو میشناختم. نشسته بودم و با دوستام حرف میزدم. یهو متوجه این شدم که سحر نیست. از جا بلند شدم و کمی اطرافو گشتم. با ندیدنش از دختری که تو اتاق خواب وایساده بود پرسیدم نمیدونی سحر کجاست؟ احساس کردم پوزخندی بهم زد. با مکس گفت رفتش بالکن. گفت که میره یه سیگار روشن کنه. تعجب کردم. آخه سحر اهل این جور چیزا نبود. دوستای عزیز اگر تا الان از این ویدیو خوشتون اومده واقعا خوشحال میشم که لایک کنید و کانال رو سابسکرایب کنید. حمایت شما برام خیلی ارزشمنده. رفتم سمت بالکن و با باز کردن درش متوجه شدم که سحر و آرش تو بغل همدیگن. با دیدن اینکه سحر چجوری وحشیانه داره میبوستش از تعجب خشکم زد. احساس کردم رو هوا معلقم. اول شوکه شده بودم. زدم تو گوش آرش و پرتش کردم اونور. بلند شد و گفت از فردا اخراجی. پر از تحقیر ادامه داد آخه تا وقتی من هستم دختر طفلی بنده خدا چرا باید یکی مثل تو رو انتخاب کنه؟ مگه خدا زدتش دختر به این خوشگلی دوست دختر تو باشه؟ برو گم شو بیرون بابا از فردا اخراجی حق نداری بیای. گرفتمش تا میخورد زدمش. بچه‌ها با زور جدامون کردن. بعد برگشتم توی جمعیت تا سحر رو پیدا کنم. یه گوشه وایساده بود و وحشت زده اشک میریخت. باورم نمیشد دختری که میپرستیدمش دختری که برابری میکرد برام با کل دنیا همچین آدمی باشه. برگشتم و نگاه دوباره‌ای به آرش که غرق در خون بود انداختم. موهای رنگ شده‌اش، گوشواره‌ای توی گوشش، تتوهای کج و کوله رو دست و صورت و پاهاش همه ازش یه پسر موسک ساخته بود. اون بدون پول باباش هیچی نبود. هیچ ارزشی نداشت. منو چقدر مفت فروخته بود. از اون خونه کذایی زدم بیرون و بعد از مدت‌ها زدم زیر گریه. نمیدونستم آخرین باری که گریه کرده بودم کی بود اما اینو خوب میدونستم من زیر خیلی سختی‌ها کمر خم نکردم و صاف وایسادم بدون اینکه اخمی به پیشونیم بیارم. حالا نمیفهمیدم این دختر چه بلایی سر من آورده که اینجوری از ته دل گریه میکنم. مثل بچه‌هایی که گریه میکنن و مامانشون رو صدا میزنن گریه میکنم و زیر لب خدا رو صدا میزنم تا این قلبم آروم بگیره. تا این کمر خم شدم صاف بشه. از فردا دیگه پا تو اون شرکت نذاشتم. میدونستم که بیرون رفتن من از اونجا برای آرش خیلی گرون تموم میشه. چون اون حالاها کسی رو نمیتونست پیدا کنه که انقدر کار تحویل بده و همچین حقوق ناچیزی بگیره. یه حالت عجیب غریبی داشتم. بعد از اون روز دیگه گریه نکردم. ولی عکس خودم و سحر رو هنوز دلم نیومده از تو گوشیم پاک کنم. خیلی عجیب بود. حتی گهگداری میرفتم و پروفایلش رو چک میکردم. اصلا یه حال عجیب غریبیه این عاشقی. نمیفهمی چت شده. فقط میفهمی که احمق‌ترین آدم دنیا شدی. اگه قبلا بود و یه پسر همچین چیزی رو بهم تعریف میکرد میخندیدم و میگفتم چقدر احمقی که یه دختر بهت خیانت کرده و هنوز دوستش داری. هنوز میری عکساشو چک میکنی. هنوز عکسای 2 نفرتون رو پاک نکردی. هنوز قبل از خواب رویا میبافی با اون. تو احمقی که توی این حال افتادی. اونم برای دختری که انقدر ارزون تو رو فروخته بود. به گذشته که نگاه میکردم سرتاسر سوء استفاده بود. درسته که اون دخترونگیشو به من داده بود ولی دقت که میکردم اون منو چیزی جز حساب بانکی و پول نمیدید. با اینکه پولدار نبودم ولی هرچی که میخواست و براش خریده بودم. دقت که میکردم اون حتی عشق و علاقه منم براش هیچ ارزشی نداشت. یه روز که داشتم بنایی کار میکردم ساختمون به مشکل خورد. رفتم جلو و کمک کردم. مهندس ازم پرسید که من چه کارم که انقدر خوب کار بلدم. بهش گفتم که من معماری خوندم. از اون روز ازم خواست که بیام شرکتشون کار کنم. شرکت مهندس حسینی برای من برعکس شرکت آرش که هر چی کار میکردم و به هیچ جا نمیرسیدم پر از برکت بود. خداییش خیلی خوب پروژه تحویل میدادم. خیلی خوب و حلالواری هم بهم حقوق میداد. جوری بهم خوب حقوق میداد که کم کم به خاطر کمردرد و این داستانا دیگه سر کار بنایی نرفتم. همون دفتر کار میکردم و تو کمتر از 6 ماه تونستم یه ماشین خیلی خوب بخرم. بعدم کم کم و خرد خونمون رو بازسازی کردم و 2 طبقه کردم. 2 سال از این ماجراها گذشته. بارها سحر بهم زنگ زده و رد تماس دادم. حتی چند باری اومده و التماس کرده و گفته که حالا که منو از دست داده میفهمه چی از دست داده.
آرش چند شب باهاش بوده و ولش کرده. هر بار بهم پیام میداد و گریه کرد و گفت انسان جایزالخطاست. راستیتش با اینکه قلبم هنوز براش میزنه ولی حتی رغبت نمیکنم نگاش کنم. ازش متنفرم ولی هنوز دوستش دارم. ولی هرچی که هست یه جوری غرورمو شکوند که تحت هیچ شرایطی نمیتونم ببخشمش و باور کنم که اون پشیمونه. اصلا دلم نمیخواد پشیمون بودن اونو. سحر رو یه گوشه از قلبم چال کردم و یه شب که خیلی دلم گرفته بود تمام عکساشو پاک کردم و از همه جا بلاکش کردم که دیگه حتی پروفایلش هم نبینم. حالا با اینکه هم خونه دارم هم ماشین دارم و هم میتونم به خانواده‌ام برسم و شغل خوبی دارم، اصلا نمیتونم با هیچ دختری دوست بشم. اصلا هیچ دختری به چشمم نمیاد. شایدم باید امیدوار به خدا باشم یه روز یه جایی یکی رو سر راهم میفرسته که قلب خسته و خاموش شده منو روشن کنه. راستش نمیدونم سرنوشت برام از اینجا به بعد چی در نظر گرفته، ولی حالا که من دلمرده ترینم گهگداری حتی برای این عشق گریه هم میکنم، ولی دیگه دلم نمیخواد که سحر رو داشته باشم. همراهان عزیز، از اینکه تا پایان این ویدیو همراه من بودید سپاسگزارم. دوستان عزیز مرسی که با لایک کردن و گذاشتن کامنت از ما حمایت میکنید. تا برنامه بعدی، خدا یار و نگهدارتون باشه.